اسپرم وال یا نهنگ اسپرمی نام حیوان عجیبی هست که در تصویر مشاهده میکنیم. صدای این حیوان یا این نهنگ به حدی بلند هست که به راحتی میتونه انسان را بیهوش کنه و در شدت‌های بالاتر باعث مرگ انسان و مرگ شکار میشه. اگر علاقه‌مند به موضوعات زیست شناسی هستین، برای اولین بار هست این ویدیو رو دارین میبینین، میتونین کانال سابسکرایب کنیم تا از موضوعات جالب و جذابی که در آینده نشر خواهد شد مطلع بشین. دوستان عزیز سلام، انشالله که خوب و خوش باشین. امروز قرار هست در مورد نهنگ اسپرمی با وجود از اینکه اسم جالبی داره و خصوصیات عجیبی هم که داره قرار صحبت کنیم. نهنگ اسپرمی یکی از جمله بزرگترین حیوانات دریاییه که مکان زندگی از او بیشتر اقیانوس ها هست و طول بدن از او به حدود 11 تا 18 متر میرسه و وزن از او چیزی در حدود 40 تا 55 تن هست. همونطور که در تصاویر مشاهده میکنیم سر این حیوان شکل خمیده با رنگ قهوه‌ای تیره هست، دومی بلند و مستطیل شکل داره و در سطح‌های بالاتر آب تلاش میکنه قرار بگیره، اما میتونه در اعماق پایین‌تر از آب هم شنا کنه. نهنگ اسپرمی یکی از نهنگ‌های عمده در اقیانوس‌های جهان هست و بخشی از خانواده فایسیترادیا هست. بیشتر نهنگ است، اما اگر قرار باشه در مورد تغذیه نهنگ اسپرمی صحبت کنیم، به دلیل اندازه بزرگی که داره از غذاهای متنوعی که در اقیانوس‌ها وجود داره تغذیه میکنه. تقریبا میشه گفت انواع ماهی‌ها، میگوها و حتی تعدادی از کوسه‌ها رو به عنوان غذا شکار میکنه و خصوصیت بسیار جالبی که حیوان داره قدرت شنوایی و قدرت تولید صدای فوق‌العاده‌ای داره که در مورد از این صحبت خواهیم کرد. نهنگ اسپرمی با صدایی که از خود ساطع میکنه به دنبال غذا میگرده و با امواج صوتی که به نام کلیک گفته میشه به تعقیب غذا میپردازه. اگر در مورد رفتار نهنگ اسپرمی صحبت کنیم، این حیوان به صورت گروهی زندگی میکنه، یک حیوان سوشیال هست، اجتماعی هست و بیشتر در گروه‌های 10 تا 15 نفری زندگی میکنه. اما جالبترین خصوصیت نهنگ اسپرمی، صدای نهنگ اسپرمی یکی از شناخته شده ترین صداهای دریاییه که توسط از اون میتونه با توجه به ساختار سری که داره، با توجه به شکل خاصی که سر نهنگ اسپرمی داره، با این صدا رو میتونه از خود خارج کنه و به عنوان یک سونار طبیعی عمل میکنه، صدایی که از نهنگ خارج میشه. صدای نهنگ اسپرمی به طور معمول با بلندی چیزی در حدود 236 دسیبل، واحد شدت صدا دسیبل هست که با دیبی نشان داده میشه، چیزی در حدود 236 دسیبل صدا تولید میکنه که میتونه باعث بیهوشی و حتی مرگ انسان و سایر در حقیقت موجوداتی که در اطراف هستن بشه. در صورتی که شدت صدای بلند شدن یا تیکاف یک جت جنگی چیزی در حدود 120 دسیبل هست، یعنی میشه گفت تقریبا نزدیک به 2 برابر صدای یک جت جنگی هست. اگر در مورد عمق شنای این نهنگ صحبت کنیم، نهنگ اسپرمی میتونه به عمق 1000 متری به راحتی قواسی کنه و همین جهت خیلی قواسا چون به اعماق رفته نمیتونن، زیاد اطلاعات از او زیاد به دست آورده نمیتونن مگه که با تجهیزات ویژه‌ای به اعماق بتونن برن و این شنا کردن در این عمق این قابلیت برای از او فراهم میکنه که به جستجوی غذا و شکار در اعماق به راحتی بتونه بگرده و از اون حیواناتی که در عمق بیشتر زندگی میکنن تغذیه کنه. خصوصیت جالب دیگه‌ای که نهنگ اسپرمی داره اینه که دندانهای بسیار ویژه‌ای داره و در عین حال که بسیار بزرگ هست، دارای بیش از 2000 دندان در دهان خود هست که بیشترین تعداد دندان در میان تمامی حیوانات داره است. طول عمر نهنگ اسپرمی چیزی در حدود 70 سال هست، حداقل بین 60 تا 70 سال عمر میکنه. حجم مغز نهنگ اسپرمی چیزی در حدود 8 لیتر حجم مغز از او هست و در حدود 4 برابر مغز انسانه. با داشتن این مغز نهنگ اسپرمی 2 خصوصیت بسیار ویژه داره: قدرت هوش و یادگیری بالایی داره، سریع قدرت یادگیری داره، مخصوصا نهنگ‌های اسپرمی که در آکواریوم‌های مصنوعی نگهداری میکنن قدرت یادگیری و آموزش بسیار بالایی داره، هوش بسیار بالایی داره و همچنین دارای قدرت حافظه کوتاه مدت و حافظه بلند مدت بالایی است، یعنی هم سریع یاد میگیره که نشان از هوش بالایی از او هست و هم قدرت به حافظه سپردن بسیار بالایی داره. اگه علاقه‌مند به موضوعات بیولوژی هستین، موضوعات زیست شناسی هستیم، برای از یکی از موضوعات جذابی که در آینده نشر خواهد شد مطلع بشیم، کانال سابسکرایب کنیم، سوال، پیشنهاد و انتقاد داشتین در کامنت ها مطرح کنیم. روزگار همگی شما بخیر، موفق و پیروز باشین. خدا نگهدار.